اینجا آتلیه‌ایه که هواوی داره اسلوموشنش رو تست میکنه، میبینیم با هم دیگه. حالا قراره که یه دونه از این بادکنک‌ها رو بتره کنیم ببینیم که چجوری میشه. نور خیلی مهمه توی اسلوموشن و کاری که باید بکنیم اینه که یکی از اینا رو بتره کنیم. اینو برمیدارم. 1 2 3. Okay. Machen wir das. I think for the video it's okay. It's okay, no. Soll ich 1, 2, 3 sagen? Ja? Dann sage ich 1, 2 und 3. Thank you. خب ببینیم ویدیو چی شد. خب چشامو ببینین چقدر ترسیدم. خوبه یه بادکنک فقط ترکوندم. اگه بمب میترکی چی کار میخواستم بکنم؟